اینجا الان یه آقایی اومد یه دونه F4 یه فانتوم رو به قول معروف پرواز داد. معلومه که یارو وارده. الکتریکه اما چرخاشم بس. آره من عشقم فانتوم F4. تیکافش هم کوتاه بود، در 15 داره میاد. این آقا هم احتمالا هدیه کریسمس درو میشه گرفته. روز آرسیه اینجا. این هواپیمای دومشون هم یه هواپیمای دوباله است. یارو وارده. هواپیمای نایترو سوختی ها اینجوری سر صدا دارن دیگه. استالی هم میکنه. جای شما خالی. چه آسمونی هم هست. سلام به همگی. الان اومدیم اینجا. و یه آقای گلایدر آورده. اینا هم که ماشینای خیلی سریع آوردن واقعا. من که جلوی اینا سوسک میشم. این هم ماشین بنده است. خب ما این تایرهای فوم فشرده رو گرفتیم.
با شور 35 یه ترای بکنم ببینم که چجوری هست. این هم که خودم هستم. اگه فرصت بشه این A10 رو هم یه تست فلایت میکنیم. Wow. Here, I broke the